سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما اومدیم به یکی از عجیبترین و مرموزترین محوطه‌های باستانی ایران و جهان، به شهر یری در استان اردبیل، جایی که صدها سنگ انسان نما هزاران سال پیش توسط مردمانی ساخته شدند و خیلی از این مجسمه حتی دهان هم ندارند. اینجا شهر یری هست، در نزدیکی مشکین شهر اردبیل، منطقه‌ای که هزاران سال قدمت داره و به تازگی هم اینجا رو پیدا کردن. شاید این اولین باره که در یوتیوب این محوطه باستانی نشون داده میشه. ما قراره که بریم ببینیم که اصلا این سنگ ها چی بودن، مردمانی که اینجا زندگی میکردن چه کسانی بودن و کلن اصلا داستان این محوطه باستانی چیه. پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو مثل همیشه همراه ما باشید. اینجایی که ما وایسادیم تا سال 1182 زیر خاک بود. 81 بعد اومدن حفاری کردن، اینجا را بردن بیرون. اینجا معبد، اینجا جای آموزش دین، راز و نیاز و عبادتگاهشون بوده. پایین غار هست، اونجا به عنوان آب انبار، چشم و حمام استفاده میکردن، اونجا خودشون تمیز میکردن. دروازه اسماری سنگ تخت دروازه ورود به معبد میگن که از زیر اون احترام میذاشتن، میومدن اینجا عبادت میکردن. خونه هاشون و همون شهریاری که جای شهر بهش میگن و جای زندگیشون این بالا قلعه هستش، بالای اونور قلعه است و سنگینی هم که بالای قلعه رفته سمت تا 2-3 کیلومتر دیوار، یعنی دور شهر رو دیوار کشیده بودن. از شهر هم چیزی حفاری نشده. 2-3 تا از اتاقا رو حفاری کردن که نشون میده اینجا اتاق، یعنی کامل حفاری نشده. سنگ بزرگا که تو معبد هستش بزرگ این منطقه بودن، کوچیک‌ترها ساکن این منطقه، هر کی اینجا زندگی میکرده از خودش سنگ تصویری تراشیده آورده گوشه تو معبد که موجودیت طرفو نشون میده. اینا همشون کمربند با شمشیر دارن، همشون، چه زن چه مرد. اینجا زن و مرد یکی بودن، زن صرفا برای بچه‌داری یا خانه‌داری استفاده نمی‌کردن. نشون میده چقدر تمدنشون، چقدر فکرشون بازتر کرد. تا سخنگوی اینجا زن بوده که الان نشون میدم، اونم توضیح میدم بهتون. اینا هیچ کدوم دستشون به شمشیر نیست، شمشیر از غلاف بیرون نیست، معنی جنگجو هم نیستن. یه نوع سمبل یا نوع افتخاری برای خودشون نشون میده که یعنی ما یه زمانی آهن یا وسایل دیگه پیدا کردیم برای خودمون، وسایل جنگی و شخصی نمادی بوده. اینا هیچ کدوم دهن ندارن. هیچ کدوم چرا برای این سنگ‌ها دهن نذاشتن؟ فرضیه است که میگن یا اینجا معبد نباید کسی حرف بزنه یا به غیر خدا حق صحبت کردن کس نداره. اینا فرضیه است، نمیشه گفت درسته یا نه. اینجا فقط اون سنگ بزرگه رو ببینی پشتش یه دونه میله گذاشتم، اون یه دونه فقط دهن داره که به عنوان روحانی و سخنگوی اینجا میگن که اونم بازم زنه و شمشیر داره. 2 تا خط گذاشتن به معنی دهن داشتنه. حالا زن و مردم از کجا تشخیص میدن؟ این اکثرا موهای سرشون با دستشون یکی، این پایینی انگشتاشونه یکی آوردن و اینا 2-3 تا اینجوری خط انداختن به معنی بستنگی سگیره سر که اینا نشون میده زنم مردم خطا رو ندارن، انگار مثلا 2 تا علنگو دستشونه که اینا نشون میده زنم مردم خطا رو ندارن.
مردم مثل اینا موهاشون با دستاشون جداست، انگار یه کلاهخود سرشونه. بعد چشم همه این سوراخ ریزدار اکثرا همشون دارن. این اون وسطی بزرگه زای انگشتر داره، اینا توش سنگایی بوده کلا شبا روشن میشده به نام گوهر شب چراغ یا شب نما بهش میگن، که موقع افواری حالا میگن یک دوش پیدا کردن، بقیه‌اش قبلا غارت شده یا از بین رفته، کسی از اونها خبر نداره. اینا به اون دنیا خیلی اعتقاد داشتن، هر کی مرده تا لوازم شخصیش هم با خودشون خاک میکردن، بعد اینکه طرف میمرد قبرش رو با سنگ اتاقی درست میکردن، مرده رو میذاشتن، وسایلش رو میذاشتن، یه خمره آبی، خمره گندم یا مواد غذایی بغل سرش میذاشتن، دوباره روش رو با سنگ میبستن. میگفتن اون دنیای زنده میشه از این وسایلی که توی قبره استفاده میکنه، که حدود 600 تا قبر توی معبدی که بودن 400 تا 450 هکتار حفاری شده که دو تا نمونهشون گوشه معبد و بقیه‌اش هم بیرون این سوله و بالای تپه‌آورین از اون قبرها حفاری شده. چیدمان این معبد هم مثل ستاره‌های به نام خوشه پروین ساختن و چیدمان کردن. خوشه پروین هم اگه حوا صاف باشه واسه معمولی 7 تا 9 تا 14 تا ستاره رو میشه دید، ولی با تلسکوپ دیدن مجموعه بالای 280 300 تا ستاره است. باستانشناسان منظم آقای زرگرین اومدن از بالای معبد عکسی گرفتن از خوشه پروین ناسا عکس تهیه کردن، آوردن گوشان رملی مطابقت دادن، هر کدوم از ستاره‌ها بودن میاد میفته این سنگا نشون میده اون زمانی چجوری اون بالا دیدن و چیدمانی این معبد انجام دادن. وسایلی هم که اینجا پیدا کردن مشیشه ساختمان میراث و این طبقه دوم نمونه از کارهاشون هستش. اینجا هم 1-2 سال قبل انقلاب آقای چارلز برنی باستانشناس انگلیسی اون پیدا کرده بود، اونم دنبال قوم ساکاها اومده رسیده اینجا، دیده سنگای تصویردار روبرو منطقه کشاورزی اون بالا رودخونه و شهر که بالا هستش، گفته میتونه اینجا تمدن بزرگ باشه، تا 4000 سال قدمت زده. قرار تفاری کنن که خورده به انقلاب و جنگیران اونا گذاشتن رفتن. تا سال 1181 دکتر نوبری اومدن حفاری کردن، وسایلی که پیدا کردن علی‌حساب تا 8000 سال قدمت زدن. آثار سوختگی هم که رو سنگا ببینید تا اونجا زیر خاک بوده، اون خاک هم که زیر پله است ادامه همین حفاری اینجاست که اومده و رفته بود تا دم بتونه آنقای. اینجا 7 تا راهرو داره، 1 2 3 4 و 3 تا اون طرف. وقتی وارد هر کدوم این راهروها میشی سنگای اونور به این ور نگاه می‌کنن، این وریا به این ور. اینجا 2700 سال قبل قوم اورارتور اومده حمله کرده اینجا رو از بین برده. بعد اینجا 4500 سال قدمت داره این معبدی که اینجا داریم، کل معبدی که بیرون از 450 هکتاره تقریبا اونجا 8000 سال قدمت داره علی‌حساب.